مهم نیست چقدر آهسته پیش میروی تا وقتی متوقف نشوی. درود عرض ادب خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 7 آگوست 2026 روز جمعه، آخرین روز هفته هستش و اینکه امروز اخبار مهم NFP منتشر شد که یک افت واقعا چشمگیری داشت. همینطور نرخ بیکاری که اون مثبت منتشر شد. حالا میریم بررسی میکنیم بازار رو. دو حالت داره برای NFP در مجموع اگر که ضعیفتر از پیش بینی ها باشه به سود داو جونز هست، چون که احتمال افزایش نرخ بهره رو خیلی کاهش میده و نرخ بهره کمتر مساوی است با صعود شاخص ها و نرخ بهره وقتی میره بالا شاخص ها نزول میکنن. خدمتتون عرض شود که ولی خب این از یه جهت دیگه هم باید ببینید که وقتی خیلی بیش از حد این اتفاق، مثلا این افت زیاد میشه، این اختلاف پیش بینی ها با واقعی زیاد میشه، این احتمال این هستش که رکود اقتصادی ممکنه باشه و بازار کار رو دچار چالش بکنه و از این جهت میتونه که باعث افت شاخص ها هم بشه. در مجموع بریم بازار رو بررسی بکنیم، ببینیم که چجوری حرکت کرده بازار و ما امروز چجوری میتونیم برای آخرین روز کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. بله، همینجور که میبینید اخباری که منتشر شده خدمتتون عرض شود، اخبار داده های اشتغال غیر کشاورزی با یک افت فوق العاده زیاد منتشر شده و اولین احتمالی که همه میدن این که نرخ بهره احتمال این که بخواد بره بالا کمتر میشه و شاخص ها یه جونی میگیرن، ولی این خیلی بیش از حد افت کرده و این یه مقدار بوداره و اینکه ممکنه که اون صعودی که همه مد نظرشون هست برعکس بشه دیگه، یک نزول خیلی قدرتمند بکنه. و میبینید که نرخ بیکاری هم مثبت منتشر شده. حالا بریم بازار رو ببینیم، بررسی بکنیم، ببینیم که چطوری حرکت کرده. خب دوستان، من حواسم نبود اصلا تصویر چارت رو نیاورده بودم براتون و تحلیلم رو بدون اینکه تصویر چارت رو نشون بدم انجام دادم. حالا الان 2-3 دقیقه دیگه بازار باز میشه، من سریع انجام میدم تحلیل رو. حالا حدودی بهتون میگم، دیروز یک کندل قدرتمند رو زده که حالا امروز اومد کفش رو زد و نزدیک 50% رسید. خدمتتون عرض شود که میتونه که حالا قیمت بیاد پایینتر و این نقدینگی ها رو خدمتتون عرض شود که پر بکنه، به خاطر اینکه خب قیمت کارش اینه که این بالانس ها رو بالانس بکنه و نقدینگی هاش رو برداره. توی تایم 4 ساعته بریم. لگی که من مشخص کردم قیمت رسید به زیر 50%، یه FVG نزولی ساخت که بهش رسید با اخبار و بالای 50%ش فعلا میتونه که نزول بیشتر بکنه، میتونه هم صعود بکنه. باید ببینیم تو لحظه باز شدن چطوری عکس العمل نشون میده. تایم 4 ساعتمون به این شکل هستش که توی 50%ش داره نوسان میکنه. تایم 1 ساعتمون هم مشخص کردم، سقف و کف روز و این نقاط مهم. لگ اصلیمون اینجا هستش که 50%ش اینجا مشخص کردم من و میتونه که بهش برسه اگرم بخواد نزول بکنه. گره مهمی داریم اینجا و حضورتون عرض شود که این هم نقاط 1 ساعتمون. من مجبورم سریع بگم که الان بازار باز میشه. متاسفانه فراموش کردم که چارت رو بیارم رو تصویر که تحلیل میکنم شما ببینید. لگ مهم 15 دقیقه‌ام رو مشخص کردم که با اخبار ساختش و کفش دقیقاً 50% سقف و کف روز هست. مهم میتونه باشه چون همپوشانی هم داره با این مووینگ اوریج 15 دقیقه. باید ببینیم که تو باز شدن بازار چه عکس العملی میخواد نشون بده. توی تایم 5 دقیقه خودمون هم به همین شکل همون لگ مشخص هست و حدوداً 1 دقیقه دیگه هم بازار باز میشه. سقف و کف روز رو من مشخص کردم و ببینیم که حالا بازار چی کار میخواد بکنه و چه عکس العملی میخواد نشون بده. 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه، ببینیم چه عکس العملی خواهد داشت. احتمال داره بخواد نزول بکنه، یه حمله‌ای بکنه به این FVG ها رو بگیره و بعد بیاد پایین. میتونه هم بیاد این کف
یه نوسان اینجا بازی بکنه بعد بخواد انجام بده. حالا ما سعی میکنیم صبر کنیم چون نقطه مهمی هم هست، ببینیم که چطور عکس العمل نشون میده. خب بازار باز شده، نوسان داره میکنه، نقدینگی کف رو گرفت. من وارد یک معامله فروش شدم دوستان، نمیدونم چرا این شکلی شد، چارت من قفل شد یا من وارد معامله فروش شدم دوستان. میتونه نوسان بزنه، خیلی پرقدرت بیاد، مثلا دیده نمیشه انقدر که نوسان امیدوارم نخواد حمله بکنه افیزیا رو پر بکنه الان، حداقل بیاد پایین. فعلا نوسانش به شدت زیاده. خب نزدیک تیپی 1.5 ما هست. تیپی 1.5 ما رو دید، من ریسک رو انجام میدم دیگه. حالا بازار میدونه و معامله ما، ببینیم که آیا میخواد که خودش رو برسونه. میتونه خیلی پرسرعت بیاد بالا دیگه. من حالا مینویسم نکات مهمم رو. بله بسیار پرقدرت، مثلا داشتم مینوشتم تیپی 2 ما رو داد. خب اینم آخرین معامله امروزمون. من الان از لحاظ مبلغی سر به سر شدم، ولی از لحاظ ریواردی دیروز 2 تا ریوارد دیروزم با 2 تا معامله زرده هم سر به سر شد. با 2 ریوارد مثبت این هفته رو به پایان میرسونیم و اینکه آخرین روز هم روز خیلی خوبی بود. و اون نکته‌ای که بابت NFP خدمتتون عرض کردم، اخبارش دیدید که چجوری اثرگذار بود، چون بازار هم ریزشی بود، اون هم خیلی به شدت افت کرده بود. داده‌های اشتغال غیر کشاورزی خودش رو نشون داد دیگه. در صورت این هم از معامله امروز ما. بله دیدید که خیلی معامله جذاب و خوبی شد. آخرین روز هفته و معامله خوبی رو تونستیم بگیریم. 2 روز آخر تونستیم حالا جبران بکنیم دیگه. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا هفته آینده و اولین روز هفته و اولین لایو ترید هفته شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.